سلام بچه ها، امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه. تو این ویدیو من میخوام راجع به این موضوع صحبت کنم. در کشور سوئد بهتره که ما خودروی دست دوم بخریم و یا اینکه خودروی صفر کیلومتر؟ این سوال خیلی از شما عزیزان تو کانال اینستاگرام است که از من پرسیده بودید و از من خواسته بودید که راجع بهش من یه ویدیو ضبط کنم. من قبلا دو تا ویدیو ضبط کردم، یکی در خصوص بحث خودروی صفر کیلومتر یعنی خرید خودروی صفر کیلومتر و یکی هم در خصوص بحث خرید خودروی دست دوم، که اگر اون دو تا ویدیو رو ندیدید لینکش میاد این قسمت بالا، تشریف برید اون ویدیو رو ببینید و بعد بیاین سراغ این ویدیو. اما بچه‌ها ببینید، من واقعا کارشناس حوزه خودرو نیستم و نظراتی که میدم نظرات کارشناسی نیست که بگم واقعا این نظرات من درست است و بیان این کارها رو انجام بدید. نه، اصلا اینجوری نیست. من صحبتهایی رو که تو این ویدیو میکنم صحبتهای کاملا شخصی است، یعنی نظرات شخصی من است و خیلی ها ممکنه که با این نظرات من موافق باشم و خیلی هم بگن که نه آقا تو اشتباه میکنی و نظراتت اصلا قابل قبول نیست. اگر کانال من تا الان سابسکرایب نکردید من خیلی خوشحال میکنید، همین الان دکمه سابسکرایب قرمز رنگ رو بزنید، اون لایک دکمه زنگوله رو بزنید، یه لایک خوشگل واسه من بذارید. اگرم که کانال اینستاگرام تا الان فالو نکردید تشریف برید کانال اینستاگرام هم فالو کنید و اونجا فکر میکنم مطالب زیادی منتشر میشه که میتونه خیلی به درد بخور باشه. ببینید بچه‌ها، من میخوام این ویدیو شامل دو قسمت باشه، یعنی یه قسمت بپردازه به نکات مثبت خودروی صفر و خودروی دست دوم و یه قسمت هم بپردازه به نکات منفی خودروی صفر و دست دوم. اگر من بخوام با خودروی صفر کیلومتر شروع کنم، ببینید خودروی صفر کیلومتر همینجور که از اسمشون پیداست صاحب اولشون شما هستید، پس بنابراین میدونید که دارید چی میخرید و خودرویی رو که دارید خرید میکنید چجور خودرویی هست و توی کشور سوئد هم به این صورت از زمانی که شما میرین خودروی خودتون رو خرید میکنید، شما میتونید نوع موتور رو خودتون انتخاب کنید، رنگ صندلی ها رو خودتون انتخاب کنید، نمیدونم رنگ بدنه رو خودتون انتخاب کنید، سیستم صوتیش رو خودتون انتخاب کنید و خیلی از اوتروسنی یا به قول معروف خیلی از اون آپشن های اون خودرو رو خود شما میتونید انتخاب کنید و اون خودرو واسه شما ساخته میشه و شما اون خودرو رو تحویل میگیرید. پس این یکی از مزایای خودروی صفر کیلومتر است که یکی از نکات مثبت خودروی صفر کیلومتر است که من بهش اشاره کنم. اما نکات مثبت دیگه خودروی صفر کیلومتر که بخوام بهش اشاره کنم بحث گارانتی است. ببینید، شما باید تو کشور سوئد خیالتون راحت باشه زمانی که شما یه خودروی صفر کیلومتر میخرید، تا اون مدت زمانی که خودروی شما شامل گارانتی میشه شما میتونید واقعا بابت اون خودرو گارانتی دریافت کنید، نه بابت قطعات مصرفی، بابت اون مواردی که خود شرکت متعهده که به شما گارانتی بده. پس خیال شما بابت گارانتی خودروی صفر کیلومتر باید راحت باشه. تجربه چند سالی که خودروی صفر کیلومتر خریدم و مراجعه کردم، هر موقعی که من رفتم کار منو بدون هیچ گونه مشکلی انجام دادن و من خودرومو تحویل گرفتم و اومدم. پس بنابراین یکی از نکات مثبت خودروی صفر کیلومتر بحث گارانتیش است که شما میتونید اگر در صورت که مشکلی واسه خودروی شما پیش بیاد شما به نمایندگی مربوطه مراجعه کنید و بحث تعمیرات صورت بگیره بدون اینکه بخوان از شما کوچکترین هزینه‌ای دریافت کنند. این یه موضوع. و موضوع بعدی اینه که شما زمانی که خودروتون شامل گارانتی است و به نمایندگی که اون خودرو رو ازشون خرید کردید یا یکی از نمایندگی هایی که مربوط به اون خودروی شما هست، برند خودروی شما هست، شما مراجعه میکنید و خودروتون رو تحویل میدید تا بحث تعمیراتش تموم بشه، شما میتونید یه خودرو از اونا قرض بگیرید. یعنی اینکه اونا یه خودرو به شما قرض میدن تا اینکه شما از اون خودرو استفاده کنید و خودروی شما بحث تعمیراتش تموم بشه و شما برید خودروی اونا رو تحویل بدید و خودروی خودتون رو تحویل بگیرید. که البته این راجع به خودروهای دست دوم هم هست، ولی اون هزینه رو میاد شرکت‌های بیمه پرداخت میکنه. واسه خودروی صفر کیلومتر معمولا روز اول رایگان است، ولی از یه تایمی که بگذره گرفتن اون خودرو واسه شما هزینه بر است، ولی خب میاد شرکت بیمه که شما بیمه خودرو رو دارید قسمت بزرگی از هزینه اجاره اون خودرو رو پرداخت میکنه، که این البته یه موضوعیه که من بعدا توی ویدئوهای بعدی جداگونه بهش اشاره میکنم. پس بنابراین شما زمانی که خودرو خودتون واسه بحث تعمیرات تحویل میدید میتونید خودرو هم از اونا چیکار کنید بگیرید. موضوع بعدی بچه‌ها بحث معاینه فنی خودروهای صفر کیلومتر است. ببینید توی کشور سوئد به این صورت است، زمانی که شما یه خودروی صفر کیلومتر می‌خرید
تا 3 سال شما معاینه فنی ندارید، یعنی خیالتون راحته که تا 3 سال واسه این خودرو به نوعی هیچ اتفاقی نمیفته. بعد از 3 سال شما یه وقت میگیرید، مثلا اگه شما یه ماشین خریدید که مدل 2018 هست، امسال که میشه 2021 شما باید وقت بگیرید و برید ماشینتون رو معاینه فنی کنید، که معمولا 99.9% همه خودرو چی میشن؟ گودشن میشن، یعنی قبول میشن تو معاینه فنی. حالا مگه اینکه اون خودرو یه اتفاقی واسهش، تصادفی، چیزی کرده باشه که گودشن نشه و یا اینکه قبولی نگیره، که شما میرید رفع مشکل میکنید و دوباره مراجعه میکنید و معاینه فنی رو انجام میدید. اما ما فرض رو بر این میذاریم که خودروی شما قبولی میگیره تو معاینه فنی، و زمانی که خودروی شما قبول شد تو معاینه فنی، سال آینده که میشه سال 2022، دیگه شما بحث معاینه فنی رو ندارید، میرید واسه سال 2023. یعنی 2 سال بعد شما دوباره معاینه فنی انجام میدید تو سال 2023. به نظر من به نوعی میشه گفت که یه خودروی 0 کیلومتر تو کشور سوئد از سال 5 به بعد شروع میکنه به بحث معاینه فنی، و سال 3 فقط یه حالت تسته و یه حالت اینه که شما خیالتون راحت باشه که ماشینتون مشکلی نداره، ولی به صورت واقعی بعد از 5 سال شروع میشه. هر سال شما باید خودروتون رو ببرید و معاینه فنی انجام بدید، که این هم میشه جز نکات مثبت خودروهای 0 کیلومتر. من اینجا رو کاغذ نوشتم که چیزی از قلم نندازم بچه‌ها. بحث بعدی بچه‌ها بحث مالیات است. ببینید، ما 4 گروه خودرو داریم با مصرف مختلف. یکی خودروهای گروه هیبرید است، خودروهای برقی است، خودروهای با مصرف بنزین است و خودروها با مصرف گازوئیل. ببینید، مالیات این خودروها بر اساس اون نوع مصرف خودروها بچه‌ها متفاوت است. ارزون ترین نوع مالیات متعلق به خودروهای برقی و خودروهای هیبریدی است. اگر شما یکی از این 2 گروه خودرو خرید کنید، مقدار مالیاتی که سالیانه شما بابت اون خودرو پرداخت میکنید بسیار کمه. به عنوان مثال، این خودرویی که من دارم که تویوتا هستم، این شاسی بلنده، این خودروی هیبرید است و مالیات سالیانه که من بابت این خودرو پرداخت میکنم 360 کرون در ماه است. در صورت که اگر این خودرو یه خودروی بنزینی باشه با همین موتور 2000 و همین مشخصات و همین مدل خودرو، شاید چیزی بالای 1000 خورده‌ای من باید در سال بابت مالیات این خودرو پرداخت کنم. پس این میتونه جز نکات مثبت خودروهای 0 کیلومتر باشه که خب الان جدیداً با هیبرید و برق تولید میشن و شما میتونید خریداری کنید. از نکات مثبت دیگه خودروهای 0 کیلومتر بچه‌ها اینه که شما زمانی که یه خودروی 0 کیلومتر میخرید، واقعاً شما طی 4-5 سال آینده هیچ هزینه‌ای واسه شما نداره. چون خودرویی که تو کشورهای اروپایی هست، حالا BMW، فولکس واگن، تویوتا، میتسوبیشی، سوبارو، ولوو، ارزم اسکودا، اینا واقعا خودروهای با کیفیت بسیار بالایی هستن و شما خیالتون راحته که وقتی یکی از این برندها رو خرید کنید، حداقل تا 4-5 سال آینده خیالتون راحته که هیچ اتفاقی نمیفته، و من به جرئت میتونم بگم تا 10 سال آینده هم خیالتون راحته که هیچ اتفاق فنی واسه خودروی شما نمیفته. فقط شاید ممکنه که یه سری قطعات مصرفی مثل لنت و روغن و نمیدونم اینجور چیزا نیاز به تعویض داشته باشه که شما بخواید تعویضش کنید. اما بچه ها، اگه بخوام بپردازم به نکته منفی خودروی 0 کیلومتر، من فقط یه چیز رو میتونم بگم. یعنی به نظر من همه چیز راجع به خودروی 0 کیلومتر مثبت هست، و تنها نکته‌ای که در خودروی 0 کیلومتر وجود داره بحث کاهش قیمت است. افت قیمت، یعنی شما زمانی که یه خودروی 0 کیلومتر رو میخرید، به محض اینکه از اون نمایندگی میایین بیرون و خودروتون استفاده میکنید و بعد بخواید خودرو خودتون رو بفروشید، یه کاهش قیمت بالایی دارید. عنوان مثال، این خودروی تویوتایی که الان من دارم که تو فیلم‌های قبلی هم فکر میکنم که دیده باشینش، این مدلش 2018 و من خودم اینو سفارش دادم و خریدمش. الان بعد 3 سال اگه من بخوام این خودرو رو بفروشم، با توجه به اینکه هیبریدم هست، چیزی نزدیک به 80 تا 90 هزار کرون من بعد 3 سال بالا این خودرو کاهش قیمت دارم، یعنی افت قیمت دارم. یعنی اگه من بخوام همینجوری حساب کنم، چیزی نزدیک به سالی 25 تا 30 هزار کرون این خودروی من واسه من افت قیمت داشته. در صورتی که اگر همون سال 2018 من اینو از یه شخصی می‌خریدم که مثلا حالا به صورت دست دوم بود، افت قیمت خودشو کرده بود، شاید من میتونستم مثلا 25 تا 30 هزار کرون اینو زیر قیمت بگیرم و امروز این خودروی من خودروی دست دوم واسه من حساب میشد و شاید
این مبلغ 80 تا 90 هزار تا واسه من میشد مثلا 50 هزار کرون. شاید من بعد از مثلا 3 سال روی این خودرو 50 هزار کرون چی کاهش قیمت واسه شخص من داشت. حالا یه بخشی از این کاهش افت قیمت خب متعلق میشد به اون صاحب اولیش. پس بنابراین نکته منفی که راجع به خودروهای 0 کیلومتر میشه بگه که مثلا وجود داره بس افت قیمتش است. وگرنه تمام موارد نسبت به خودروهای 0 کیلومتر چیه؟ همشون مثبت. حالا بپردازیم بچه ها به خودروهای دست دوم. یکی از نکات مثبت خودروهای دست دوم اینه که شما زمانی که خودروتون، حالا شما صاحب دومش هستی یا صاحب سومش هستی یا چهارمش هستی، به هر حال شما اون خودرو رو خرید میکنید، اون خودرو افت قیمت خودش رو کرده و شما خیالتون راحته که اون خودرو رو که شما میخرید دیگه به اون صورت واسه شما چی افت قیمت نداره و شما میتونید به قول گفتنی اون خودرو رو با قیمت بسیار نرمال و خوبی خریداری کنید. مثلا اگر شما خودروی دست دومتون رو بخوای از یه شرکت مثل شرکت کووده خرید کنید، شما میتونید یه خودروی دست دوم با قیمت بسیار بسیار پایین تر از قیمت اصلی اون خودرو خرید کنید. ممکنه یه خودرو باشه که واقعا قیمتش واقعا 150 هزار کرون بیارزه، ولی شما میتونید اون خودرو رو مثلا با قیمت 120-130 هزار کرون هم چکار کنید؟ خرید کنید. فقط این بستگی به هوش و ذکاوت شما داره که چطور این خودرو رو خریداری کنید. که من بعدا حتما راجع به این کووده، شرکت کووده، ویدیو ضبط میکنم و واسه شما میذارم توی کانال و امروز من زیاد وارد جزئیاتش نمیشم. ان نکات منفی خودروهای دست دوم اینه که بچه‌ها شما دیگه مثل خودروهای دست اول حق انتخاب ندارید که خودتون خودرو خودتون رو بسازید. یعنی بگید صندلیاش این باشه، رنگش این باشه، نمیدونم تودوزیش اینجوری باشه، نمیدونم موتورش این حجم باشه. اگر شما یه مدل خودروی دوست دارید با مشخصات خاص، شما باید برید بگردید و اون خودرو رو پیدا کنید. دیگه مثل خودروی دست اول شما این شانس رو ندارید که خودتون تو نمایندگی بشینید و یا اینکه خودتون پشت سیستم بشینید و خودرو خودتون رو بسازید. این یه موضوع. و موضوع بعدی بچه‌ها بحث معاینه فنیه. اگر خودروی شما از 3 سال یا 4 سال رو رد کرده باشه، دیگه شما هر سال باید برید معاینه فنی و اونو معاینه فنی کنید. و زمانی هم که شما می‌خواید معاینه فنی کنید، واقعا بعضی وقتا مطمئن نیستید که آیا واقعا خودروی شما تو بس معاینه فنی گوچن میشه، قبولی میگیره و یا نمیگیره. به نظر من خودروی دست دوم بچه‌ها مثل یه هندونه سربسته میمونه که شما تا اونو قاچش نکنی نمیدونه که واقعا یه هندونه قرمز و شیرین است یا اینکه یه هندونه سفید و بیمزه است. سال 2015 یکی از دوستان من یک خودروی رنو خرید که مدل 2012 بود، یعنی 3 سال از عمر این خودرو گذشته بود و زمانی که اینو از نمایندگی خرید، نمایندگی گفت که خب گارانتیش تمام شده و ما اینو گارانتی نمی کنیم. اگر میخوای گارانتی کنیم، ما میتونیم یه ماه وسط یا 6 ماه گارانتی کنیم، ولی شما باید یه هزینه اضافه بدی. که این دوست ما گفت که نه، من گارانتی نمیخوام. و خودرو رو گرفت آورد و دقیقا بعد از یک ماه این خودرو واشر سرسیلن سوزون. خودرو رو چیزی فکر میکنم نزدیک به 40 هزار کرون خریده بود، فقط نزدیک به 10-12 هزار کرون این هزینه تعمیرات این خودرو رو پرداخت کرد. پس ببینید 10-12 هزار کرون خیلی زیاده واسه یه خودرویی که قیمتش 40 هزار کرون است. و این دوست ما خودش مجبور شد که هزینه تعمیرات این خودرو رو چیکار کنه؟ پرداخت کنه. پس بنابراین بچه ها خرید خودروی دست دوم اینجوری نیست که هر خودروی رو که شما بخرید خیالتون راحته که مثلا اون خودرو هیچ مشکلی نداره. نه، ممکنه که واقعا به این صورت واسه شما ایجاد هزینه کنه. ولی این خودروی کوچولویی که من دارم، این فولکس واگنی که جلوی در هست، اینو بچه ها من خودم دست دوم خریدم و خدا رو شکر الان 2 ساله که من این خودرو رو دارم و تا الان هیچ اتفاقی واسش نیفتاده. به خاطر اینکه زمانی که من می‌خواستم این خودرو رو خریداری کنم، خیلی مثلا من دنبال یه خودروی سالم گشتم و خیلی از نمایندگی‌ها رو رفتم، خیلی از نمایشگاه‌ها رو رفتم و خیلی راجع به این خودرو من تحقیق کردم، رفتم سوابقش رو درآوردم و همه کاراشو کردم و الان 2 ساله که من این خودرو رو دارم، خدا رو شکر تا الان هیچ اتفاقی واسش نیفتاده و دارم استفاده میکنم و هر وقتم که معاینه فنی بردمش خب قبولی گرفته و هیچ مشکلی هم نداشته. پس بنابراین خرید خودروی دست دوم خیلی مهمه که شما زمانی که میخواین یه خودرو خریداری کنید با شخصی برید که زبان سوئدی بلد باشه، نسبت به خودرو یه سری اطلاعات داشته باشه، هرچند اطلاعات اولیه، که مثلا بپرسه که آقا این تسمه تایمش که میشه همون کمرن به سوئدی عوض شده، نمیدونم
بدنش موتورش تعمیرات داشته، عرضم به خدمتون رنگش مثلا مشکلی نداره و اینا رو بیاد چیکار کنه، بیاد راجبشون سوال کنه و کمک شما کنه که شما یه خودروی خوب بخرید. و از نکات دیگه منفی خودروهای دست دوم بچه‌ها اینه که اگر مدل خودروی شما یه کمی قدیمی تر باشه، مالیات سالیانه‌ای که شما بابت اون خودرو پرداخت می‌کنید میتونه خیلی بالا باشه. هرچند که الان این مالیات نسبت به خودروهای جدید هم همینجوریه، یعنی شما الان اگر یه خودروی 0 کیلومتر خرید کنید، مالیات از 3 سال اول شما خیلی بالاست، ولی این مالیات از 3 سال دوم به بعد دیگه سرشکن میشه و مقدارش به شدت کاهش پیدا میکنه. ولی خب خودروی 0 کیلومتر هم این میشه بگی جز نکات منفیشون است که طی 3 سال اولی که شما اون خودرو رو می‌خرید میتونه مالیات بسیار بالا بشه. خودروهای قدیمی هم بچه‌ها که مثلا از مدلشون از 2015 به پایین هست، بس مالیاتشون بالاست و شما باید دنبال خودروی بگردید که واقعا مالیاتش پایین باشه، چون واقعا مالیات خودروهای قدیمی هم میره رو 2000 تا 3000 تا 1500 تا 1900 تا و خیلی مهمه که شما به مالیات سالیانه یا بهش میگن اوشسکت یا همون مالیات سالیانه خودرو خودتون توجه کنید. پیشنهاد من واسه شما اگه میخواین خودروی دست دوم خرید کنید، خودرویی رو خرید کنید که مدلش بین سال 2016 باشه تا سال 2019. به خاطر اینکه خودرویی رو که بین سال 2016 تا 2019 هستن یه مالیات نرمالی دارن. حتی اگه خودروی شما بنزینی باشه دیگه مالیاتش اینقدر بالا نیست. مثلا اگر یه ولوو سال 2017 مالیاتش بوده 2000 کرون، الان همون ماشین ولوو مالیاتش بخواید خودروی صفرش رو بخرید چیزی نزدیک به حداقل 7-8000 کرون پول مالیات سالیانش است. توی 3 سال اول که بس اشکن میشه میرسه و اون فکر میکنم 3-4000 کرون. پس بنابراین پیشنهاد من اینه که بین سال 2016 تا سال 2019 بهترین زمان خرید خودروی دست دوم هست. خب بچه ها اینا موردهایی بود که راجع به خودرو من فکر کردم واسه شما توضیح بدم. اما اگه من بخوام نظر خودم رو بگم راجع به خرید یه خودروی 0 کیلومتر یا یه خودروی دست دوم، من ترجیح میدم که هر دوتا رو داشته باشم، چون الان من هم یه خودروی 0 کیلومتر دارم هم یه خودروی دست دوم. من ترجیح میدم یه خودروی دست دوم بخرم، مثلا این ماشین فولکس واگن کوچولویی که من دارم، واسه جلوی در به قول گفتنی واسه دم دست که حالا باش برم سر کار، برم مغازه، نمیدونم برم ورزش، این ور اون ور، من از این استفاده کنم و مصرف سوختش هم بسیار پایینه، حجم موتورش هم یکه و یه باک بنزینم که بزنم تقریبا یه ماه میتونم ازش استفاده کنم. این یه موضوع. و اگر من بخوام یه ماشین بخرم باهاش مسافرت برم، مثلا مسافرت اروپا برم، نروژ برم، فنلاند برم، استکهلم برم، نمیدونم این ور اون ور بخوام برم و مسافرت برم با خانواده، من ترجیح میدم که یه ماشین 0 کیلومتر و یا اینکه یه ماشینی بخرم که به قول گفتنی یه سال یا دو سال بیشتر از عمرش نگذشته باشه و خیالم راحت باشه که اون ماشین یه ماشین سالمی است. و بنابراین من بیشتر موافق خرید یه ماشین 0 کیلومتر و یا یه ماشینی هستم که دست دوم باشه ولی یکی دو سال بیشتر از عمرش نگذشته باشه واسه مسافرت‌های طولانی، حالا بخوای اروپا بری، استکهلم بری یا خودم این سوئد بری و بگردی. پس بنابراین بچه ها بحث افت قیمت خودرو خیلی مهمه، بحث مالیات سالیانه خودرو خیلی مهمه، معاینه فنی خودرو خیلی مهمه و اینکه خودروی رو که شما می‌خرید خودروی سالمی باشه اینم مهم است. پیشنهادی که من به شما دارم واسه بحث خریدی خودرو اینه که شما یه خودروی دست دوم خرید کنید و ترجیحاً خودروی رو خرید کنید که یک سال یا دو سال بیشتر از عمرش نگذشته باشه. به عنوان مثال الان که سال 2021 هست، شما برید یه خودروی خرید کنی که مدل 2020 باشه یا مثلا مدل 2019 باشه و یا حتی مدل 2021 باشه ولی مثلا شما صاحب دومش باشید، که خب خیلی ها مثلا 2021 خودرو خریدن ولی ماشینشون الان دارن میفروشن و میخوان عوض کنن، یه ماشین دیگه بخرن، حالا ماشین برقی بخرن یا نمیدونم دیگه اصلا ماشین لازم ندارن، و شما میتونید برید به عنوان یه خودروی دست دوم ماشین اونا رو خرید کنید با اون قیمت بسیار پایین که افت خودش رو کرده. پس بنابراین بچه ها خیلی هوشمندانه است که ما خودرویی رو خرید کنیم که دست دوم باشه و افت خودش رو کرده باشه و ترجیحاً خودروی ما اگر هیبرید و یا اینکه برقی باشه خیلی بهتر از خودروهای بنزینی و گازوئیلی هم هستش. بازم میگم بچه ها این نظراتی که من دادم کاملا نظرات شخصی است و اگر مخالفید یا اگر موافقید منو خیلی خوشحال میکنید که توی کامنت ها واسه من بنویسید. من کارشناس حوزه خودرو نیستم
ولی گفتم که به احترام شما بیام راجع به این موضوع ویدیو ضبط کنم و واسه شما بذارم توی کانال. اگر از این ویدیو خوشتون اومدم یا الان لایک کنید، سابسکرایب کنید، ویدیو رو با دوستان خودتون به اشتراک بذارید. تا یه ویدیو دیگه همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. هر جا که هستید مواظب خودتون باشید و خدا نگهدار.